خداوند بخشنده و مهربان، همدیاران عزیز، پیش از همه میخواستم یک شما را به فرارسی عید سعید فطر مبارکباد گویم و از خداوند منان برای یکایک شما، برای هموطنان عزیز، برای روزه‌داران قبول عبادت ها و سعادتمندی هر دو دارین را از خداوند تمنا دارم. چون که قبلا در یکی از صحبت ها گفته بودم که از این به بعد صحبت ها و پیام های ویدیویی خود را برای مردم عزیزم بیشتر خواهم کرد. امروز هم طبق همان وعده در خدمت یکایک شما هستیم. چون این ماه شریف رمضان هست، میخواستم چند جمله درباره فضیلت های این ماه و فعالیت های ما و شما در این روزهای اخیر ماه شریف رمضان در ساعت های اخیر داشته باشم. چون خداوند در یکی از حدیث های قدسی میفرماید که این ماه یا روزه ماه شریف رمضان تنها برای من است و پاداش آن را خودم خواهم داد. حدیث شریف هم به این متن است که الصوم لی و انا اجزی به، یعنی روزه برای من است و پاداشش هم خودم خواهم داد. امیدوارم که پروردگار در این ماه مبارک در عوض این همه عبادت ها، ریاضت ها و این همه نیت های نیک، اعمال صالح برای یکایک شما و برای همه هموطنان روزه‌داران در نامه اعمالتان صحیفه های پر از ثواب را نوشته باشد. چون ما در این ماه مبارک ماه مغفرت، رحمت، بخشیدن و نجات از آتش دوزخ قرار داریم، بسیار خوب بود که این ساعت‌های اخیر این ماه شریف را باز هم با عبادت بیشتر و بخصوص با تمرکز کردن بالای مسئولیت خود همچون انسان سپری میکردیم. اکثر ما در این ماه شریف روزه می‌دارد، عبادت میکند به خاطر آنکه یک پاکی قلب، پاکی ضمیر را به دست بیارد، اون اشتباه‌ها و خطاگی‌هایی که در گذشته کرده بود اونها را پس سر کند، نابود بسازد و به حیات نو، به مرحله بعدی زندگیش با یک صحیفه تازه پاک وارد بشود. ما که از خداوند این امید را داریم و حتما پروردگار عظیم الشأن که خودش وعده کرده است برای روزه‌داران که در عوض این همه عبادت و ریاضت صمیمی و با نیت پاک حتما پاداش‌های خواهد داشت. طبیعی است که ما هم در برابر خود همچون انسان باید که نسبت دیگر انسان‌ها، نسبت دیگر بندگان خدا عیناً با همین آمادگی قلبی برای گذشتن، برای بخشیدن مناسبت کنیم. بخصوص در ماه شریف رمضان که گاه احساس میکنیم، میبینیم که بعضی از هموطنان خواسته یا نخواسته تحت فشار یا با هر دلیل دیگر نسبت یکدیگر بدگویی میکنند، حتی تحقیر و توهین را راه میدهند. بسیار فرصت خوب است که با استفاده از این ساعت‌های اخیر که روزهای اخیر ماه شریف رمضان روزهای قدر هم هست، از این فرصت استفاده شود و این ساعت‌های طلایی را خوب استفاده بریم، هم برای پاک کردن ضمیر خود و هم برای بخشیدن یکدیگر. من در این مسئله دو پیام کوتاه دارم. یکی به هموطنان عزیزم، به آنهایی که با هر دلیل علیه ما فرزندان این ملت و دیگر اندیشان، کسانی که در هجرت هستند و راه مبارزه را پیش کردند، آنها را یا با سپارش یا گاه احتمال دارد که با سپارش قلب و صمیمانه بدگویی میکنند، تحقیر میکنند و نفرت دارند، من دعوت میکردم که در این ماه شریف رمضان یک بار دیگر نیتهای خود را بازبینی کنند، یک بار دیگر برگردند و ببینند که آیا واقعا اون کاری را که انجام میدهند خواسته خودشون است یا تحت فشار یا سپارش کسی دارند انجام میدهند. در هر صورت، الله نابسته از آن که به کدام شکل این عملها صورت میگیرد، ما از طرف خود همگان را بخشیده ایم و نسبت هیچ کسی، هیچ گروه کینه، نفرت، غرضی نداریم، چون این را همه را به خداوند حواله میکنیم و فکر میکنیم که این هموطنان ما که حالا چی در رسانه ها، چی در شبکه ها و حتی چی در خیابان ها علیه ما حرفی بدی میزنند، این را حتما با سپارش یا با کدام غرضی
دنیوی انجام میدهند. اینها صمیمی نیستند. به هر صورت در هر حالت ما از خداوند برای این هموطنان عزیز هم بخشایش را تمنا داریم و دعا میکنیم که پروردگار گناههای همگان را بخشیده باشد. پیام دیگری بنده در این موضوع به هموطنانی هست، به دوستانی هست که راه مبارزه را علیه ظلم و علیه دیکتاتوری ستم در کشور پیش گرفتند. گاه می شود که این برادران هم بین یکدیگر گفتنی های دارند، بحث های دارند، انتقاد های دارند که متاسفانه می پیچد به تحقیر، به توهین و حرف های ناسزا نسبت یکدیگر. انتقاد، تنقید کردن و اصلاح کردن این یک امر ثواب است، باید همیشه باشد. راه و وسیله های خوبی خود را هم دارد. گاه صحبت های آشکاری روبرو، گاه توسط رساندن پیام ها از طریق اون امکانیت هایی که هست و اگر که بسیار هم که این امکانیت ها فراهم نبود میتوان آشکار از طریق رسانه ها انتقاد کرد، اصلاح کرد، ولی در چارچوب آداب، در چارچوب فرهنگ. به هیچ وجه نباید که به تحقیر و توهین راه داده شود. اما اگر به هر دلیل بعضی از دوستان نتوانند خودشان را کنترل کنند، حفظ کنند و گاه راه داده باشند به تحقیر و توهین، ضرورت ندارد که طرف دیگر، بخصوص کسانی رو که الان من مخاطب خود قرار میدیم از پیروان و همکاران، از برادران خودمان، هیچ ضرورت نیست که با اون دوستان به همون شکل باید ما جواب بگیم. اگر اونها ما را تحقیر میکنن، توهین میکنن، تهدید میکنن، پس یگان نیازی هست، یگان ضرورتی هست. حالا من نمیدونم این ضرورت چی هست، ولی حتما برای خود یک دلیل دارن. اما ما که دلیلی نداریم، ما هیچ ضرورتی نداریم که بیایم به همون شکل نسبت دیگر مبارزین، نسبت دیگر هموطنان، حتی نسبت کسانی که با ما خودشان رو دشمن و رقیب میدانند، با اون شکل و اسلوب مبارزه بریم و جواب بگیریم. بنابراین من بار دیگر در این ساعتهای پر از معنویات از برادران، از خواهران خواهش میکنم که تا آن مقداری که میتوانند خویشتنداری کنند، از صبر استفاده کنند، بخصوص در برابر دوستان و برادران و همصفان، و اگر امکان باشد حتی در برابر رقیبان و دشمنان خود هم از صبر و خویشتنداری استفاده کنید. همدیاران عزیز، مسئله دیگری که در این موضوع مربوط به ماه شریف رمضان است، میخواستم تاکید کنم که ما یک عده از هموطنان داریم در داخل زندان ها که واقعا نیاز به دعا و به پشتیبانی معنوی و مادی ما و شما دارند. البته پیش از همه به دعا و بعداً به سعی و تلاش برای آزاد کردن آنها از این ظلم و ستم. اما گاه می شود که این وقت میگیرد، گاه می شود که امکانیت ها محدود هستند. البته برای دعا هیچ امکانیتی محدود وجود ندارد. درهای پروردگار باز است، باید همیشه دعا کرد در حق آنها و این چنین کمک های معنوی، سیاسی، حقوقی که در این راه باید کرده شود. الحمدلله که برادران تلاش های زیاد دارند در این شب روز میکنند و شما هم آهسته آهسته نتیجه آن را دیده ایستادید که اخیراً تصمیم های در سطح بین المللی نسبت برادران زندانی کرده شد. اما برادران زندانی ما و شما، صرف نظر از اون که از کدام حزبند، گروهند، و اکثر اون زندانی ها مظلوم هستند، با تهمت وارد زندان شدن، یکی برای فعالیت سیاسی، یکی برای فعالیت اقتصادی، یکی برای فعالیت های دینی، و مظلومانه وارد زندان شدن. اونها با کمک و پشتیبانی مادی هم دارن. امروزها همگان تلاش دارن که این خیر و صدقه مردم را هم حتی مدیریت کنن و از اون استفاده برن، اونها را در کنترل خود بگیرن. اما پروردگار خودش راه ها، وسیله ها و افراد مستحق، یعنی سزاوار به صدقه و به خیرات و به زکات مردم را معین کرده است. در اینجا دیگر هیچ تغییراتی را نمیتواند حاکم، حکومت یا حتی مفتی وارد کند، چون همه اینها در فرموده های قرآن و سنت، در روایت ها، در سرچشمه های مذهبی وجود دارد. در همین شب روز درست است که یتیمان، بینوایان، پیرزن ها، محتاجان همه نیاز دارند، اما سزاوارترین گروهی که باید مورد کمک مردم، بخصوص برادران و خواهرانی که میخوان صدقه کنن، چه در ماه شریف رمضان چه بعد از اون، به نظر من این زندانی ها هست که شما خبر دارید از
وضعیت آنها که چه مشکلاتی هست، چه دشواری‌هایی دارند، چه اذیت‌هایی اونها میکشند، دارواری نمیرسد، لباس گرم ندارند و غذای خوب ندارند و بعضیشان حتی امکانیت گرفتن کمک از نزدیکان ماها ندارند، بخصوص آنهایی که با مدت طولانی حبس شدن یا حکمیت برگرفتن. بنابراین از برادران، از خواهران خواهش میکردم که در این ماه شریف رمضان و در همه حالت، در همه وقت در فکر برادران زندانی خود باشند و همه کمک امکان دارد، چه کمک مادی، معنوی، حقوقی و بخصوص از دعای خود اون برادران را فراموش نکنند. همدیاران عزیز، وقتهای آخر بعضی خبرهای ناخوش از داخل کشور به ما میرسد. البته هیچگاه در طول این 5-6 سال آخر فشار مقامات، تهدید، ظلم علیه مردم، بخصوص علیه دیگراندیشان، کسانی که نقطه نظری مخالف دارند، کم نشده بود. از سال 2011 به بعد مردم تاجیکستان پیوسته در زیر فشار، تحقیر، تهدید و فشارهای مادی و معنوی و جسمانی بود. اما این روزهای آخر یک باره این فشارها بالا رفت و خبرهایی که به ما میرسد خیلی نگران کنندند. بعد از آن که مقامات احساس کردند که دیگر بالای مبارزین تأثیری زیاد رساندن نمیتوانند، مبارزان در دسترس آنها نیستند، اینها خیلی نوجوان مردانه رفتن سراغ پدر و مادران، کسانی که هیچ حمایتی از خود ندارند، نه سازمان بین المللی از آنها دفاع میکند، نه رسانه، نه سازمان حقوق بشر در داخل، نه ژورنالیست، نه سفارت، هیچ کس. چون تاجیکستان یک کشوری محکم است، بسته است و بسیاری کشورها در اونجا منفعت‌ها دارند. سازمان‌های بین المللی یک گروهش تلاش میکند، اما سازمان‌های حقوق بشر که در داخل فعالیت میکنند برایشون ممنوع هست. اونها هم میترسند که به وضعیت نزدیکان، خویشاوندان و اهل خانواده مخالفین و مهاجرین رسیدگی کنند. بخصوص رسانه‌های وطنی ما در این مسئله متاسفانه خیلی موقع عجیب گرفتن که یا از ترس مقامات است یا با هر بهانه دیگر از بررسی کردن و پوشش دادن وضع خانواده‌های زندانی‌های سیاسی، مخالفین سیاسی خودداری میکنند و این بنده خدا، این مردم اذیت کشیده ماندند و یک حکومت ظالم و دور از معنویات که هر وسیله و هر شکنجه‌ای که در ذهنش می آید علیه این مظلومین استفاده میکند. بعد از آن که یکی از برادران در شبکه‌های اجتماعی، در رسانه‌ها فعال شدند، مقامات پدر و مادر آنها را دعوت کردند و با بدترین شیوه علیه آنها مناسبت میکنند، بخصوص در ماه شریف رمضان که همه این پدران و مادران، این نزدیکان مخالفین روزدار هستند. اونها را میان ساعت‌های طولانی در اداره‌های مقامات نگه می‌دارند، تحقیر می‌کنند و از همه عجیبش این است که بعد از همه این تحقیر و فشار و تهدید و اذیت‌ها از اونها طلب کرده می‌شود که این معلومات را به خارج، به خصوص به پیوندان خود نرسانید و اگر رساندید وضعیت شما بدتر خواهد شد. این پدر یا مادر در حالت بسیار دشوار قرار می‌گیرد که چگونه به فرزند خود این پیام را برساند و همزمان طلب مقامات را اجرا کند که فرزندش از مبارزه دست بکشد. و سوال ما هم به این نفرانی که اذیت میکنند پدر و مادران را این است که شما چگونه میخواهید که هم این عملهای شما پنهان بماند، آشکار نشود و هم بالای مهاجرین، بالای مخالفین و مبارزین تأثیر برسانید. بالاخره اون زن، اون مادر مجبور است که به فرزندش وضعیت را شرح بدهد تا اینکه وادار کند آنها را که از مبارزه دست بکشند. و خیلی تعجب آور است که کسانی که به این کارها دست میزنند که خودشان را اهل علم، اهل شعر، اهل ادبیات میدونند. حتی بعضی ها به مرتبه اکادمیکی البته در ناخنک هم رسیدند. عملهایی که آنها انجام میدهند ماها تنها در کتاب ها میخوندیم، در کتاب های تاریخ، در فیلم ها میدیدیم و یا تصور میکردیم که اینها شاید بافته هستند، افسانه هستند. اما کارهایی که امروز این اکادمیک ها، این شاعران،
این به اصطلاح کتاب خوانده ها که دیگران را به خواندن کتاب به علم و معرفت تبلیغ میکنن و همه را غیر از خودشون تروریست و اکستریمیست و فناتیک و بیسواد میحسابند، اینها دست به کارهای میزند که نه در دین هست، نه در فلسفه و در جهانبینی ماتریالیستی، کمونیستی یا اتئیستی هست، نه در اسلام هست، نه در مسیحیت هست، نه در زردشتی هست، نه در فرهنگ آریایی هست، در فرهنگ افریقایی، امریکایی، غربی، شرقی، در هیچ فرهنگ و ادبیات وجود ندارد. چگونه میشود یک مادر رو در ماه شریف رمضان از ناحیه نورآباد به دوشنبه آورد، ساعتها تحقیر کرد، تهدید کرد و مادری که با فرزندش 3 سال باز تماس ندارد. من درباره پدر و مادری برادر اسلامی دین صحبت میکنم که داملا اسلامی دین در صحبتش تنها نصیحت میکند، هدایت برای نیک میکند و البته یک برادری مبارز، صمیمی و استوار هست. یا مادری برادر شهرت، یا پدر و مادری برادر بابا جان، محمود جان، یا هر کسان دیگر از مبارزین، چه از حزب نهضت چه از گروه های دیگر. وقتی که شما این مادران رو دعوت میکنید، تحقیر میکنید و حتی به درجه شهادت میرسونید، مادری برادر جنت الله خداوند بیامرزد و جایش رو جنت کند، بعد از این همه تحقیر و فشارهای شما که در اداره پلیس انجام شد دلش نبرداشت و بعد بازگشت از اداره پلیس همون روز جان به جان آفرین سپرد. یعنی تقریبا 1 سال پیش در همین شب روزی که ما صحبت داریم آمادگی به کنفرانس وحدت بود، برادر جنت الله مسئول ستاد برگزاری بود. چه مصیبت‌ها رو بالای این مادر آوردید؟ شما که هر سال چهاربینی برای جشن مادران برگزار میکنید، شما که هر سال گلدسته هدیه میکنید به اون مادرانی که در اطراف خودتان هستند، صحنه سازی میکنید، گویا که غمخوار مادر هستید، زن هستید، ولی فراموش کردید که اینها هم مادر هستند، اینها هم زن هستند، اینها هم امید دارن از حکومت. این فرهنگی که شما دارید فرهنگ آریایی نیست، فرهنگ اسلامی نیست، فرهنگ تاجیکی نیست. شاید ربط داشته باشد به فرهنگ چینگیزی که رحم به مادری نمیکرد، به طفلی نمیکرد. ما از قصه ها میخوانیم که چگونه چینگیزیان مردم خراسان را قتل عام کردند، زن و مرد را چه اذیت‌هایی دادند. اما کسانی که امروز به خودشون در چهرهشون نقاب آریایی کشیدن، نقاب تاجیکی کشیدن، دیگران رو فرهنگ و معنویات می‌آموزانند، در بعضی جاها می‌بینیم که همون باطنی چینگیزیشون رو میزند و دست به کارهای میزنند که واقعا به هیچ فرهنگی، به هیچ معنویات راست نمی‌آید. البته گاه میشود بالای 1 نفر 2 نفر این فشارها، این تهدیدها تاثیر میرساند و ما هم میبینیم که بعضی ها داده میشن به این صحنه سازی ها، به این فریب ها و حتی به این فشارها به خاطر نجات دادن خویشاوندان خود، به خاطر نجات دادن مال و پول خود، بایگری خود از مبارزه دست میکشند و یک عددی کم شماری هم الکی به آنها تاثیر رساند. اما بدانید من این صحبت را هم به اون کسانی میکنم که بالای مردم ظلم میکنن و فکر میکنن که با این راه میتوانند به نتیجه برسند و هم به کسانی که خدای نکرده تحت این فشارها یا این صحنه سازی ها، مکر و حیله ها داده میشوند. طول تاریخ بودن کسانی که همیشه از مسیر مبارزه کنار میرفتن، یا فریفته میشدن، یا خریده میشدن، یا میترسیدن. اما این شمار همیشه اندک بود. اکثریت مبارزین اونهایی که با خدای خود عهد کردند، اونهایی که با هدف و آرمانهای خود عهد کردند، تا آخر در این راه استوار میمونند. شهید میشوند، گاه زندانی میشوند، همه چیز رو از دست میتین، اما آرمان، هدف و راه مبارزه رو از دست نمیدین، رها نمیکنن. شما مطمئن باشید که این گروه اکثریتن و تا آخر اکثریت خواهند موند. شمارهشون روز به روز زیاد میشود. بعد از آن که این خبرها درباره فشارها بالای مادران در تاجیکستان آغاز شد، شما اصلا تصور نمیکنید که در جلسه ها، در صحبت ها روز به روز این انگیزه مبارزه بین جوانان دلیر و جسور و
شجاع تاجیک بیشتر شده ایستاده است. حتی بعضی نفرانی که نه تجربه صحبت در تلویزیون در ویدیو دارن، تجربه نوشتن ندارن، اونها میگن ما آماده هستیم بیاموزیم و این صحنه رو خالی نمونیم. یعنی ببینید کسانی که شما میخواهید با این راه بالای مردم تاثیر برسانید، تاثیر برعکس است. شما میخواهید صف مبارزین کمتر شود، مردم بیشتر بترسد، مردم بیشتر کنار برود، اما صف داره زیاد میشود. پس راه یگانه چی است؟ راه یگانه که شما باید پیش بگیرید این دست کشیدن از این جنایت ها است.